اینجا سوریه است، جایی که دنیا فراموشش کرده، جایی که اسمش با جنگ و آوارگی گره خورده، جایی با هزاران داستان گفته نشده. چی شد که یکی از کهن‌ترین تمدن‌های دنیا تبدیل شد به یکی از بزرگترین فاجعه‌های انسانی قرن ما؟ من یوشیتا هستم و در مارس 2025 بعد از سقوط اسد به عنوان یک زن ایرانی مستقل رفتم به دل چیزی که خیلی‌ها فقط از صفحه اخبار دیدنش. رفتم تا با چشمای خودم ببینم و حالا برگشتم تا برای تو تعریف کنم. سوریه یکی از قدیمی ترین سرزمین های تمدنی جهانه. مردم اینجا هزاران سال دارن زندگی میکنن، از زمان سومری ها، فنیقی ها، آشوری ها و رومی ها. دمشق پایتخت سوریه یکی از قدیمی ترین شهرهای جهان با سکونت پیوسته است. در طول تاریخ این کشور امپراتوری ها و جنگ های زیادی دیده. اما بیاییم به قرن 20. بعد از جنگ جهانی اول سوریه تحت قیومیت فرانسه قرار گرفت و بالاخره در سال 1946 مستقل شد. در دهه‌های بعد مثل خیلی از کشورهای منطقه پر از کودتا و ناآرامی سیاسی بود تا اینکه در سال 1971 حافظ اسد با کودتا قدرت رو به دست گرفت و خانواده اسد از اون موقع تا همین چند وقت پیش بر سوریه حکومت می‌کردن. یک مرور بکنیم که در دهه گذشته به این کشور چه گذشت. اینجا حلب، شهری که بیشترین خرابی رو توی جنگ سوریه به خودش دیده. بمباران هایی که توی این شهر شده واقعا قابل مقایسه نیست. 500,000 آدم از این شهر آواره شدن و هزاران هزار آدم جونشون رو از دست دادن توی جنگی که 15 سال طول کشید و از 2012 تا 2016 اوجش رو سوریه توی حلب دید. اینجا یکی از مهمترین شهرهای خاورمیانه بوده. طی هزاران سال گذشته کلی دین و مذهب مختلف دیده، کلی امپراتور و حکومت‌های مختلف دیده و از نظر موقعیتی توی یک مسیر خیلی مهمی از غرب به شرق بوده و قسمت‌های زیادی از این شهر و آدماش توی این جنگ واقعا پرپر شدن. یه مرور خیلی ریز و فشرده بکنیم که توی 15 سال اخیر توی سوریه چه اتفاقی افتاد. سال 2011 بهار عربی توی تونس شروع شد و خیلی سریع توی بقیه کشورهای عربی هم جرقه خورد. یکیشون سوریه که مردم به دلیل نارضایتی‌هایی که داشتن از دولت به خیابون اومدن و شروع کردن خیلی صلح‌جویانه اعتراض کردن و دولت هم خیلی سریع شروع به سرکوب مردم کرد، به کشتار مردم، به دستگیری مردم. دولتی که توسط بشار اسد اداره میشد از سال 1972 کشور سوریه بر دست خانواده اسد بوده. اول حافظ اسد پدر بشار اسد و از سال 2000 توسط خود بشار اسد و کشتن و برخوردهای خیلی شدید از طرف دولت انقدر ادامه پیدا کرد که تا مردم گروه‌های مختلف نظامی تشکیل دادن و جنگ داخلی سوریه شروع شد. گروه‌هایی که هر کدوم از یک کشور خارجی حمایت می‌شدن و خیلی سریع سوریه تبدیل شد به نبرد دولت‌های بزرگ دنیا. از این طرف آمریکا، از این طرف روسیه، ایران، عربستان، ترکیه و کشورهای اروپایی، هر کدوم به خاطر منافع خودشون و آینده خودشون گروه‌های مختلفی رو حمایت می‌کردن، کلی پول و اسلحه و کمک براشون می‌فرستادن و این جنگ همینجوری ادامه پیدا کرد تا همین الان که ما هم حرف می‌زنیم. اوج جنگ هم همینجا توی حلب بود. همینجا جلوی قلعه حلب که من نشستم، روبروی من پشت دوربین کلی ساختمونه که توسط ارتش سوریه بمباران شده. کلی آدمی که همون موقع از اینجا آواره شدن. بعد از 2016 کنترل این شهر دوباره به ارتش سوریه و دولت بشار اسد برگشت، ولی خب درگیری‌ها، ناآرامی‌ها و اعتراضات تو این سر و اون سر سوریه همینجوری ادامه داشت تا 5 دسامبر 2024 که دولت بشار اسد بعد از 50 سال سقوط کرد. بشار اسد از اینجا فرار کرد، به سوریه رفت. دولت هم دست گروهی که جولانی اونو رهبری میکنه، گروه HTS، افتاده و فعلا دولت موقت سوریه هست. این پیروزی یک حس و طعمی از آزادی رو برای مردم سوریه آورد که هیچ وقت دیگه فکرش هم نمی‌کردن. تو زمانی که کاملا امیدشون از دست داده بودن اتفاقی افتاد که خیلی فکر نمی‌کردن دیگه توی این زندگی این عمر ببینن و این اتفاق چنان شور و هیجان و خوشحالی توی مردم به وجود آورد که با
هر کسی که حرف میزنی میگه واقعا یک از بهترین روزهای زندگیم بود. البته که مردم همچنان نگرانی در مورد آینده سوریه دارن، خیلی اعتماد به این دولت ندارن، میدونن که شرایط الان عالی نیست و احتمال اینکه اوضاع دوباره بد بشه هست. همین الان که من اینجا هستم 2 روزه که درگیری ها توی سواحل غربی سوریه توی لاذقیه شروع شده و نیروهای وابسته به بشار اسد دارن سعی میکنن که قدرت رو دوباره دستشون بگیرن و متاسفانه نظامیون دولت کنونی هم با برخوردهای خیلی بد دارن جواب میدن و خبر رسیده که دیشب صدها تن آدم رو که خیلیشون مردم عادی بودن رو کشتن و این نشونه اینه که سوریه حالاها متاسفانه شاید اون آرامشی که لیاقتش رو داره نخواهد دید، ولی هرچی هست امید پیش مردم بیشتر شده و حداقل دلیلی دارن برای اینکه دوباره تلاش کنن این کشور رو به اون چیزی که قبل از جنگ بود برسونن. دمشق، حلب، اینا همه از قدیمی ترین شهرهای دنیا هستن، شهرهایی که هزار سال وجود داشتن و تمدن‌های مختلف رو دیدن، تو دوره‌های مختلف از مهمترین شهرهای تاریخ بودن و هستن و جایی هستن که میلیون‌ها آدم همیشه از اینجا برای سیاحت و زیارت و تجارت رد شدن و امیدوارم که سوریه باز روزای درخشان قبلش رو ببینه. در مجموعه ویدیوهای بعدی میبرمت به دل سوریه، جایی که هیچ توریستی نرفته و هیچ رسانه‌ای نشونت نمیده و خیلی حتی نمیدونن هنوز وجود داره. از کوچه پس کوچه های دمشق تا بازار 1000 ساله این شهر افسانه‌ای. میبرمت حمص، شهری که گاهی ساکت‌تر از مرگه و حما با اون آسیاب‌های آبی غول‌پیکرش که حتی وسط جنگ هم چرخیدن. میریم به حلب، شهری که سالها خط مقدم جنگ بود، شهری که ویران شده ولی هنوز زنده است. میریم به بصره، جایی که هنوز آمفی‌تئاتر رومی‌ها سر جاشه. میبرمت به معلولا، روستای مسیحی که مردمش هنوز به زبان حضرت عیسی حرف میزنن و البته به زندان جهنمی سیدنایا، جایی که هزاران نفر رفتن بدون برگشت. این سفر سفری بسیار متفاوت برای من بود، سفری به دل تاریخ و تجربه بسیار تکان دهنده. باید بدونی که من 5 مارس وارد سوریه شدم، 2 روز قبل از قتل عام علوی‌ها در لاذقیه و درگیری‌هایی که اونجا به وجود اومد. شرایط امنیتی و شرایط کشور وقتی من وارد شدم و وقتی خارج می‌شدم کاملا متفاوت بود. فقط بدون که در داستان سوریه من نه قهرمانی دارم و نه دشمنی و نه حمایتی می‌کنم از هیچ کدوم از دولت‌های سوریه، نه فعلی و نه قبلی. فقط می‌دونم که به عنوان یک غیر سوری فقط اجازه دارم تماشا کنم و بدون قضاوت و دخالت این اجازه رو به مردم درد کشیده این کشور بدم که آیندهشون رو خودشون بسازن. اگه می‌خوای بدون سانسور و بدون فیلتر سوریه رو از نزدیک ببینی، همراه من شو.